شکست فاو، شکستی که باعث شد به صورت دومینووار مناطق استراتژیک عراق از چنگ ایران در بیاد و ایران شکست و قطعنامه رو بپذیره. قسمت عجیب ماجرا اینه که همیشه این شکست گردن کشورهای دیگه انداخته شده و هیچ وقت درباره قصور نیروهای نظامی ایران تو این شکست به ویژه سپاه صحبت نشد. تو این ویدیو می‌خوایم درباره نقش سپاه تو جنگ صحبت کنیم و ببینیم آیا غفلت سپاه بود که باعث شکست دومینووار ایران تو جنگ شد؟ فاو مهمترین بندر عراق و تنها راه دسترسی عراق به خلیج فارسه، منطقه بسیار استراتژیک که ایران تو عملیات والفجر 8 گرفته شد. بیش از 1 سال دست ایران بود، اما عراق طی عملیاتی 3 روزه این منطقه رو پس گرفت و علاوه بر این 1200 ایرانی اسیر و غنایم جنگی زیادی هم دست عراق افتاد و عملا دومینو شکست ایران استارت زده شد. این شکست خیلی مهم و عجیبه، واسه همین ما شروع کردیم به گشتن و از لابلای صحبت‌های مسئولین به یه جمله کلیدی رسیدیم. همگی از فرماندهان بالای سپاه اظهار نارضایتی داشتن. این روزها به خاطر 2 شکست فاو و شلمچه فرماندهان سپاه سخت مورد تهاجم قرار دارند و از اینکه در ستاد فرماندهی حاکمیت پیدا کنند مخالفت شدید می‌شوند. اما ماجرای پشت این جمله چی بود؟ میدونیم که از ابتدای انقلاب با تشکیل سپاه پاسداران نیروی نظامی ایران به یه نیروی دوگانه تبدیل شد که همین مسئله اجازه نمیداد که ایران بتونه از همه ظرفیت‌های نیروی مسلح استفاده بکنه. اختلافات ارتش و سپاه تو سالهای 64 و 65 اوج گرفته بود و باعث بروز مشکلاتی تو بعضی از عملیات‌های مشترک مثل عملیات قادر شده بود. اختلافات محسن رضایی و صیاد شیرازی به جای رسیده بود که رفسنجانی پیشنهاد داد که محسن رضایی به عنوان جانشین رفسنجانی فرمانده جنگ باشه و صیاد معاون محسن رضایی، که صیاد شیرازی قبول نکرد و در نهایت به خاطر این اختلافات صیاد شیرازی تو سال 65 از فرماندهی نیروی زمینی ارتش استعفا داد. بعد از این دیگه تقریبا جبهه‌های جنگ 2 قسمت شده بود. مناطق جنوبی تحت نظارت سپاه بود و مناطق غربی تحت نظارت ارتش. با همه اتفاقاتی که توی ویدیوهای قبل توضیح دادیم میرسیم به ابتدای سال 67 که مناطقی از خاک عراق از جمله فاو دست ایرانه. تو 19 فروردین 67 انتخابات مجلس برگزار شد و باعث شد که توجه برخی از فرمانده‌های جنگ به مسئله انتخابات معطوف بشه و به گفته عباس ملکی فعالیت‌های داخلی رو تو شهرستان‌های مختلف برای ورود گرایشاتشون به مجلس شروع کرده بودن. بنابراین تو فروردین 67 زمانی که صدام خودشو برای حمله به فاو آماده می‌کرد، فرمانده‌های جنگ مشغول انتخابات مجلس و سیاسی کاری بودن. علاوه بر پرت شدن حواس فرمانده‌ها، نیروی نظامی هم توی منطقه کم شده بود، چون محسن رضایی فرمانده سپاه بخشی از نیروهای سپاه و از جنوب به غرب برده بود و استدلالش هم این بود که باید از سمت کردستان به عراق ضربه بزنه. مرحله‌ای پیش آمد که اون نقاطی که ما در داخل عراق بودیم و مهمم بود، مثل جزایر مجنون یا فاو و جاهای دیگری بود که هم گرفته بودیم، عراقی‌ها پس گرفتن. تو روز 27 فروردین وقتی زمزمه‌های سقوط فاو به رفسنجانی میرسه، با محسن رضایی تماس میگیره و رضایی تو جواب میگه که فاو سقوط نخواهد کرد مگه اینکه عراق بمب اتمی به کار ببره و به رفسنجانی اطمینان میده که فاو سقوط نمیکنه. حتی این جمله رو آقای هاشمی به من گفت آقای رضایی گفته که فاو فقط با بمب اتم ممکنه سقوط کنه. این قاعدتا به خاطر تخریب روحیه طرف مقابل ما این کارو بکنیم، چون روش شنودای 20 ماه ما بودن. اما تو 28 فروردین خبر عقب نشینی ایران میاد و ایران دیگه نمیتونه مقاومت کنه و فاو در 30 فروردین در عرض 3 روز سقوط میکنه. تو اردیبهشت ماه دوباره بمبارون مناطق کردنشین عراق از سر گرفته میشه و تو 4 خرداد عراق به شلمچه حمله کرد و این منطقه در عرض 8 ساعت سقوط کرد. شلمچه یه شهر استراتژیک دیگه به خاطر نزدیکیش به خرمشهر و بصره بود که ایران از دستش داد و بعد از این شکست تمام مناطقی که ایران تو سال 65 در طی عملیات کربلای 5 به دست آورده بود از دست رفت. بعد از 2 سقوط فاو و شلمچه فرمانده‌های سپاه سخت مورد تهاجم قرار می‌گیرن.
مثلا تو 8 خرداد وقتی احتمال ریاست ستاد کل نیروهای مسلح برای محسن رضایی مطرح میشه، با مخالفت سرهنگ مصطفی ترابی، علی رازینی رئیس عقیدت سیاسی سپاه، علی یونسی دادستان دادگاه نیروهای مسلح، محمد ریشری و سید علی اصغر حجازی از وزارت اطلاعات، علی شهبازی و منصور ستاری مواجه میشه. یا رفسنجانی تو 9 خرداد در جلسه هیئت رئیسه میگه که همگی از فرماندهان بالای سپاه اظهار نارضایتی داشتن. این روزها به خاطر 2 شکست فاو و شلمچه فرماندهان سپاه سخت مورد تهاجم قرار دارند و از اینکه در ستاد فرماندهی حاکمیت پیدا کنند مخالفت شدید می شود. در 15 خرداد هم کروبی که نایب رئیس مجلس بوده تو سخنرانی عمومی از رفسنجانی میخواد که مقصرای احتمالی سقوط فاو و شلمچه که از فرمانده ها بودن رو کیفر بده. تو 20 خرداده که شمخانی فرمانده نیروی زمینی سپاه گزارشی از خطوط دفاعی ایران میده و میگه که خطوط دفاعی ایران ضعیفه و اصلاً به عاقبت جنگ خوشبین نیست و صراحتاً میگه که باید جنگ رو تموم کرد و برای اولین بار یکی از مقامات از تموم کردن جنگ صحبت میکنه. تو 21 خرداد روحانی، رضایی، شمخانی، صفوی، سنجقی و افشار پیش رفسنجانی رفتن و گفتن با امکانات فعلی نمیتونیم به جنگ ادامه بدیم و برای ادامه جنگ ناچاری وضع فوق‌العاده اعلام کنیم. تو اون شرایط ایران به شدت کمبود نیرو داشت و با فرسایشی شدن جنگ دیگه مردم کمتر داوطلبانه به جبهه ها میرفتن. رفسنجانی با 2 پیشنهاد بسیج عمومی یا صلح پیش آقای خمینی میره که راه اول یعنی بسیج عمومی انتخاب میشه، به این معنی که تو کشور وضعیت فوق‌العاده اعلام بشه و حکمی زده بشه که رفتن به جبهه ها برای همه افراد 17 تا 40 سال واجبه. اما با همه اینا هنوز مسئله اختلاف سپاه و ساختار دوگانه نیروی مسلح که دیگه تبدیل به یکی از مشکلات جنگ شده بود پابرجا بود. برای همین آقایان رفسنجانی و خامنه‌ای تصمیم گرفتن که ستاد کل نیروهای مسلح رو تشکیل بدن. تو 12 خرداد 67 ستاد کل نیروهای مسلح تشکیل میشه تا سپاه و ارتش زیر نظر یک نفر باشن و رفسنجانی جانشین فرمانده کل قوا میشه و عملیات بیت المقدس 7 برای بازپسگیری مناطق از دست رفته زیر نظر رفسنجانی آغاز میشه. آخرین تلاش ایران برای پیروزی تو این جنگ فرسایشی در 23 خرداد شروع میشه که با شکست ایران به اتمام میرسه و تبدیل به آخرین عملیات ایران قبل از پذیرش قطعنامه 598 میشه. رادیو BBC در پی عملیات بیت المقدس 7 ایران تو 23 خرداد برای بازپسگیری مناطق از دست داده گفت شکست نیروهای ایران در شلمچه تنها 3 هفته بعد از شکست و عقب نشینی ایران در شبه جزیره فاو در گرماگرم انتخابات ایران صورت گرفت و ضربه بزرگی به روحیه نیروهای ایرانی وارد آورد. به دنبال این شکست ها اختلاف میان ارتش از یک طرف و سپاه پاسداران ایران که مسئول حفظ مواضع ایران در هر دوی این جبهه ها بود تشدید شد و این 2 نیروی مسلح ایران یکدیگر را مقصر معرفی کردند. گزارش شده است سپاه پاسداران عدم پشتیبانی از سوی نیروهای هوایی توپخانه ارتش ایران را علت شکست قلمداد کرد و ارتش بنا به بعضی از گزارش‌های رسیده خواهان محاکمه بعضی از فرماندهان سپاه پاسداران شد که به گفته ارتش مواضع ایران را که تصرف آنها 10,000 کشته و مجروح به جا گذاشته بود بدون مقاومت به نیروهای عراق تحویل داده است. در 24 خرداد عراق طی عملیات 8 روزه به ماوت کردستان عراق حمله میکنه و این مناطق رو از ایران پس میگیره. در 28 خرداده که مجاهدین خلق هم عملیات چلچراغ رو برای گرفتن شهر مهران با شعار امروز مهران فردا تهران آغاز کردن و متاسفانه عملیاتشون هم موفق بود و شهر رو تصرف کردن. عملیاتی که در پیش داریم عملیات بزرگ چلچراغ برای فتح شهر مهران. مجاهدین خلق و عراق گفتن این عملیات بدون دخالت نظامی عراق بوده، اما مسلماً مجاهدین خلق به تنهایی توانایی تسخیر این شهر را نداشتن و عراق بهشون کمک کرده بود. بعد از سقوط مهران هم ارتش و سپاه شروع کردن به متهم کردن همدیگه و 2 گزارش کاملا متفاوت از ارتش و سپاه به دست رفسنجانی میرسه. شمخانی که قائم مقام فرمانده سپاه بوده گزارش میده که اول خط دفاعی ارتش شکسته و بعد دشمن به عقب سپاه رسیده
و تیمسار حسنی سعدی فرمانده نیروی زمینی ارتش که بعد از استعفای سیاد شیرازی فرمانده شده بود میگه اول خط دفاعی سپاه شکسته و بعد دشمن به پشت خطوط ارتش رفته. اما گزارشات حاکی از عقب نشینی مفتضحانه هر دو نیروی مسلح بود تا جایی که مردم عشایر منطقه تو جاده ها جلوی نیروهای نظامی ایران رو گرفته بودن و معترض شده بودن. بعد از شکست‌های پی در پی ایران، کردای عراق هم از پیروزی ایران ناامید شده بودن. تو 31 خرداد گزارشی به دست رفسنجانی میرسه که بارزانی‌ها در حال شانه خالی کردنن و احتمال آتشبس طالبانی ها با عراق هم وجود داره. تو 4 تیر عراق به جزایر مجنون و طلایی و عقبه حمله کرد. آقای خمینی دستور مقاومت تا آخرین حد رو داد. اما آخرین گزارش ها از سقوط جزایر مجنون و هور خبر میداد و نیروهای عراقی به جاده اهواز خرمشهر رسیده بودن و عراق مدعی بود 2000 ایرانی که اکثرا ارتشی بودن رو اسیر کرده. تو 15 تیر خوزستان در خطر اشغال توسط عراق بود و نیروهای ایرانی به خاطر محافظت از خوزستان حلبچه رو تخلیه کردن. کم کم زمزمه های ختم جنگ از طریق سیاسی به گوش می رسید و تو 17 تیر هم منتظری نظرش رو در رابطه با ختم سیاسی جنگ گفت. ایران منطقه حاج عمران عراق هم تخلیه کرد و تو 23 تیر رفسنجانی دوباره برای طرح ختم جنگ پیش آقای خمینی رفت و گفت ایران هیچ رقمه پیروز جنگ نیست و باید قطعنامه رو بپذیریم و آقای خمینی هم قبول کرد. تلویزیون اعلام کرد که قطعنامه پذیرفته شد. آقای هاشمی گفت کار از چیزا خرابتره، ما شل به جنبیم اهوازو میگیرن. تو 27 تیر ولایتی پیام آقای خامنه‌ای مبنی بر قبول قطعنامه 598 که اولین بار تو 30 تیر 66 صادر شده بود رو به دبیرکل سازمان ملل میرسونه. تو 29 تیر آقای خمینی به مناسبت پذیرش قطعنامه پیامی میده و در قسمتی از متن میگه که خوشا به حال جانبازان و اسرا و مفقودین و خانواده های معظم شهدا و بدا به حال من که هنوز ماندم و جام زهرآلود قبول قطعنامه را سر کشیدم و به خاطر همین جمله پذیرش قطعنامه به نوشیدن جام زهر معروف میشه. تو همین روزی که آقای خمینی پیام قطعنامه 598 رو میده شایعه شده بود که محسن رضایی فرمانده سپاه بازداشت شده. عصر آقای محسن رضایی آمد. ناراحت است. کمی گریه کرد. دلداریش دادم. آماده استعفاست. گفتم در سمت خود بماند. قرار شد فردا مصاحبه تلویزیونی داشته باشد که شایعه بازداشت رد شود و برای بچه‌های سپاه هم روحیه بیشتر بشود. در 1 مرداد بعد از پذیرش قطعنامه احمد خمینی از طرف آقای خمینی پیام تلفنی به سپاه میده و میگه که این نقطه حیاتی کفر و اسلام است، یعنی نقطه شکست یا پیروزی، یا اسلام یا کفر است و باید متر به متر جنگید و هیچی از هیچ کس پذیرفته نیست و اینجا نقطه است که یا موجب می شود سپاه حیات پیدا کند دوباره در کشور و یا برای همیشه یک سپاه ذلیل و مرده‌ای بشود. و فردای این روز یعنی 2 مرداد آقای خمینی حکمی به علی رازینی رئیس سازمان قضایی نیروهای مسلح میزنه مبنی بر اینکه 1. دادگاه ویژه تخلفات جنگ را در کلیه مناطق جنگی تشکیل و طبق موازین شهر بدون رعایت هیچ یک از مقررات دست و پاگیر به جرایم متخلفان رسیدگی نمایید. 2. هر عملی که به تشخیص دادگاه موجب شکست جبهه اسلام و یا موجب خسارت جانی بوده و یا می باشد مجازات آن اعدام است. تو همین روز هم صادق خلخالی نماینده قم که همه اسمش رو با اعدام میشناسن درخواست واگذاری مسئولیت دادگاه زمان جنگ رو برای تنبیه متخلفین میخواد. اما ظاهرا رفسنجانی در مورد برخورد با این فرمانده پادرمیونی میکنه. در جایی میگه که آقای محسن رضایی اطلاع داد که دادگاه نظامی آقای احمد وحیدی فرماندار نظامی کرمانشاه در عملیات مرصاد را احضار کرده است. گفتم ایشان را رها کنند که فتنه نشود. یا در تاریخ 6 شهریور درباره بازداشت احمد وحیدی میگه که آقای رازینی آمد و در خصوص بازداشت آقای وحیدی توضیحاتی داد. به ایشان گفتم آزادش کنن. دستور کتبی خاص نوشتم و ساعتی بعد آزاد شد. بازداشت آقای احمد وحیدی فرماندار سپاه را به شدت خشمگین کرده است. آقای محسن رضایی اعلام جرم کرده که گفتم پس بگیرد و فقط تقاضای رسیدگی کنند. رفسنجانی تو سال 93 در سخنرانی برای آزادگان جنگ بدون نام بردن از شخص خاصی گفت
وقتی فرمانده همه اموال را در فاو گذاشت و از روی پلی که با زحمت ساخته بودیم برگشت، خلخالی آمد و به من گفت که من آمدم 3 نفر را اعدام کنم چون اینها هستن که کشور رو به اینجا رسوندن. و من در جواب گفتم که شما قاضی نظامی نیستید و احتمال بود که بعضی ها را اعدام کنن. خلخالی دنبال من اومد توی اونجا و من اومدم 3 نفر رو اعدام کنم اینجا. همچنین رفسنجانی به فرمانده اشاره میکنه که تو عملیات خیبر یک گردان رو به کشتن داده بود و گفت که احتمال اعدامش بود و من اجازه ندادم اون دادگاه نظامی این 3 نفر رو اعدام کنه. یکی از فرمانده ها که من آخرین بار خوب نجاتش دادم، میبینم همین روزا گاهی حرفایی میزنه. آقای خلخالی اومده بود، من رفته بودم گلف که بعد از تخلیه فرار از فاو رفته بودم خود سامان بدم اونجا، بد شده بود، ما این همه هزینه کرده بودیم در فاو و این همه اموال اون طرف داشتیم، همه اینا رو گذاشت فرماندهشون برگشتن همه از اون رو پلی که با اون زحمت ساخته بودیم. البته رفسنجانی متاسفانه اسمی از کسی نمیبره و ما نمیدونیم دقیقا خلخالی کدوم 3 فرمانده رو میخواسته اعدام کنه. اما ماجرای فرمانده‌های سپاه تو خاطرات مسئولین به خصوص رفسنجانی توی نقطه ختم میشه و ما واقعا نمیدونیم آیا دادگاهی برگزار شد، آیا کسی محکوم یا اعدام شد، آیا مقصرین احتمالی شکست ایران اعلام شدن و 10 ها سوال دیگه. اما ادامه ماجرا. بعد از پذیرش قطعنامه توسط ایران، صدام آتش‌بس رو اجرا نکرد و تو 31 تیر حمله گسترده‌ای به ایران برای گرفتن جاده اهواز خرمشهر کرد. لاریجانی هم گفت که روس‌ها موافق ختم جنگ نیستن و حرکات امروز عراق با هماهنگی روس‌ها بوده. دوباره در کشور حالت فوق‌العاده اعلام شد و نیروهای داوطلب دوباره به سمت جبهه‌ها رفتن. تو 3 مرداد بود که خبر رسید نیروهای عراقی به اسلام آباد رسیدن که بعداً معلوم شد عراقیان نیستن و مجاهدین خلقن که با عملیاتی به اسم فروغ جاویدان قصد تصرف تهران رو دارن. عملیات بزرگ فروغ جاویدان. مجاهدین با مردم و مسافران مخلوط شده بودن و این کار هدفگیریشون رو سخت میکرد. برنامه مجاهدین این بود که تو 4 مرحله به کرمانشاه، همدان، تاکستان و تهران برسن. در مقابل این حمله مجاهدین عملیات مرصاد به فرماندهی صیاد شیرازی شکل گرفت و هواپیماها و هلیکوپترهای نیروی هوایی ارتش و هوانیروز به فرماندهی سرتیپ ستاری و سرتیپ دوم انصاری مواضع مجاهدین رو به سختی بمبارون کردن و عملیات فروغ جاویدان بعد از 4 روز با شکست مجاهدین به اتمام رسید و ماجرای اعدام‌های سال 67 شروع شد که تو یه ویدیوی دیگه مفصل توضیح میدیم. عملیات فروغ جاویدان آخرین عملیات قبل از آتش بس بود و سازمان ملل 29 مرداد رو به عنوان روز آتش بس اعلام کرد و بعد از این مذاکرات بین ایران و عراق بر سر مرزها شروع شد. تا اینجا داستان دردناک جنگ ایران و عراق که به گفته سازمان ملل 97 میلیارد و به گفته ایران 1000 میلیارد دلار خسارت برای ما داشته رو گفت. حالا ببینیم اشتباهات ایران تو جنگ با عراق که موجب شکست ایران شد چی بود و آیا ایران از اشتباهاتش درس گرفت یا هنوز هم همون اشتباهات رو تکرار میکنه. درسته که غفلت فرمانده های جنگ و اختلافات ارتش و سپاه یکی از عوامل مهم شکست ایران بود، اما شکست ایران یه اتفاق یه روزه نبود و حاصل تصمیمات اشتباهی بود که در طول سالهای جنگ گرفته شد. به گفته رفسنجانی حملات مکرری که ایران انجام داد باعث کاهش نیروی انسانی و از دست رفتن حمایت مردمی از جنگ شد. بعد از به هم خوردن معامله سلاح ایران و آمریکا، عملاً دیگه ایران نتونست سلاح‌های پیشرفته تهیه کنه و نمیتونست جواب درستی به حمله‌های هوایی عراق به زیرساخت‌های ایران بده. موشک‌هایی که داشتم قدیمی شده بود و دیگه به هدف اصابت نمی‌کرد و عملاً استفاده از اونها ملغا شده بود. در مقابل شوروی مقادیر بسیار زیادی سلاح در اختیار عراق داده بود و حتی مواضع ایران رو هم محکوم میکرد. یکی دیگه از عوامل شکست ایران رویارویی دریایی با آمریکا بود. ایران به خاطر اینکه نمیتونست خوب نفت صادر کنه اجازه صادرات نفت رو به بقیه کشورها مثل کویت که نفت عراق هم صادر میکرد نمیداد
و علاوه بر این نتونست با مذاکره مشکل بین خودش و کشورهای حاشیه خلیج و آمریکا رو حل کنه. به خاطر همین روز به روز به تعداد دشمنای ایران اضافه میشد و ایران بیشتر تو انزوا قرار میگرفت. کشتار مکه، حمله موشکی به بندر الاحمدی کویت و یکی از بنادر امارات از جمله اقدامات تنش‌زای ایران تو منطقه بود. اما در نهایت برمیگردیم به ماجرای این ویدیو و مشکلات نظامی ایران. فرمانده‌های نظامی ایران به تئوری نبرد مشترک اعتقاد و ایمان نداشتن و باور نمی‌کردن که آموزش کافی و خوب میتونه جای خون مصرف بشه. به خاطر همین جوونا و نوجوانای ایرانی رو بعد از یه آموزش کوتاه 2 هفته‌ای روونه جبهه میکردن و فکر میکردن شور انقلابی میتونه جای تجربه نظامی رو بگیره. جالبه که این نکته رو بنی صدر همون اوایل جنگ گفته بود. بنی صدر معتقد به جنگ کلاسیک با استفاده از نیروهای خبره ارتش بود. او به بهانه جوانی و کم تجربگی سپاه معتقد بود که در جنگ تخصص و اسلحه کاربرد دارد که جوانان سپاهی نیز چیزی از آن نمی‌دانند. مسلماً جنگ ایران و عراق یکی از بدترین رویدادهای تاریخ کشور ماست، به خصوص اینکه ایران به هیچ کدوم از شروطی که تو سال 61 بعد از آزادسازی خرمشهر گذاشته بود، مثل متجاوزگر شناخته شدن صدام و بازگشت به مرزها قبل از آتشبس نرسید. اما سرنوشت قطعنامه 598 چی شد؟ آیا صدام متجاوزگر شناخته شد؟ آیا ایران غرامتی تونست بگیره؟ عراق در قطعنامه متجاوزگر شناخته نشد، اما در نهایت 3 سال و 5 ماه بعد از قبول قطعنامه تو تاریخ 19 آذر 70 عراق متجاوزگر اعلام شد و سازمان ملل طی نامه‌ای به شورای امنیت این رو اعلام کرد که البته خیلی معتقدن تحت تاثیر حمله عراق به کویت و اینکه ایران از عراق حمایت نکنه این نامه زده شده. در مورد غرامت هم ایران نه تنها نتونست هیچ غرامتی بگیره، بلکه هیچ تلاشی هم برای گرفتن این غرامت نکرد. این در حالیه که بعد از اتمام جنگ ایران و عراق وقتی صدام به کویت حمله کرد، کشورهای غربی به رفسنجانی پیام داده بودند که چه انتظاری از قطعنامه 598 داری و سعی در جلب نظر ایران داشتن. اما این سوال مهم پیش میاد که چرا ایران نتونست از این فرصت طلایی برای گرفتن غرامت استفاده بکنه؟ این در حالیه که بعد از اتمام جنگ عراق و کویت صدام بابت جنگی که کمتر از 1 سال طول کشیده بود تا سال 2021 درصدی از درآمد نفتی خودشو به عنوان غرامت به کویت پرداخت میکرد و متاسفانه در قبال این همه سوال و خسارت تنها جوابی که بهش رسیدیم اینه که در قطعنامه 598 راهکاری برای گرفتن خسارت وجود نداشت.